قبل از اینکه بریم سراغ تحلیل سولانا باید بهتون بگم که به تازگی خبر منفی در مورد سولانا منتشر شده و باعث اصلاح بیشتر سولانا شد. داستان از این قراره که صرافی FTX قراره به زودی خسارت مشتریاشو بده و شایع شده که از اونجایی که تعداد زیادی سولانا داره ممکنه FTX بخواد یه تعدادی از این سولاناهایی که داره رو بفروشه. البته خب هیچ 100% نیست، ممکنه یه تله باشه، همونطور که سال 2022 هم همچین خبری اومد و خب یه تله بود. در هر صورت این خبر رو سولانا تاثیر داشته و اگه بیت کوین نزولی بشه سولانا ممکنه اصلاح بیشتری داشته باشه. مشخص نیست دقیقاً. در ادامه همراه ما باشید با تحلیل سولانا. با درود به شما عزیزان که هستم با آپدیت سولانا. نگاه کنید، ما طبق پلنی که توضیح دادیم گفتیم وقتی سقف تاریخی میزنه قیمت، چون اینجا با شادو زده، دنبال خروج میگردیم. گفتیم چاک مت رو داریم، چاک مت هم به ما داده، واگرایی هم به ما داده، دارید میبینید دیگه، من واگرایی مشخصه. و از طرف این الگو RTM هست که یا حالت CP2 شده، نقدینگیه. اصولا وقتی که این الگو رخ میده، زیر این الگو میگردن دنبال یک اولین تقاضا که اولین تقاضایی که یک لول تاپ اف لول هست سمت قیمت $72 هست و 70 یا $61 هست. ما چون لول آن تاپ اف لول دو تا لول روی همه $63 $64 رو در نظر داریم. ما طبق پلنی که توضیح دادیم شما میتونید اینجا سیف سود کنید. حالا میتونید سیف سود کنید، دوست داشتید میتونید خروج بزنید و از این که قرار باشه این اصلاح سنگین رخ بده و احتمالش هست این اصلاح سنگین رخ بده، اصلا ناراحت نشید، بلکه به شما دوباره فرصت میده که در این لول های دیسکانت خب شما دنبال خرید باشید. دو تا لول رو در نظر داریم. یک لول اینجاست که سمت همون $75 و $72 که اگر اومد به ما تاییده واو ترید داد و الگوی QM شد، میتونید رو پول بکش خرید بزنید. پس بذارید اول تاییده واو خط روند رو بده، بعد اگر نداد اومد یه بالایی زد، اومد به این خط روند برخورد کرد، مثلا اینجوریه که میاد به این خط روند برخورد میکنه و OCHL نمیده، کندل یعنی باید خارج از خط روند بسته شه، او که اوپن و های و کلوز و لوش کلا بیرون از خط روند بسته بشه و هیچ تماسی نداشته باشه. اگر این OCHL نداد، به خط روند واکنش داد و ادامه روند خودش رفت، همین داستان‌های مثلا میتونه اسپایک چنل، اسپایک یا تریدینگ، همین چیزی ساختارهای سیکل‌های بازار بسته داستان آلبروکس داشته باشید. آخرین ناحیه ما سمت $26 هست. چرا؟ چون اینجا یک سطح MPL یعنی نگاه کنید سطح MPL تغییرات روند داریم توش می‌بینیم و از طرفی تحلیل زمانی ایچیموکو به ما این سطح نشون داده دیگه. دیسکانت ترین دیسکانت میشه سمت $26. ممکنه بیاد، ممکنه هم نیاد. به خاطر این ما دو تا لول در نظر داریم که لول اول گفتیم تایید واو میگیرید و خرید پله‌ای در نظر دارید. داد که دنبال پول بکش باشید، نداد که مهم نیست. تمام گلوله‌هاتون رو یه جا خالی نکنید، فشنگاتون رو یه جا خالی نکنید. میاد بعد سطح MPL حالا سمت $26 این محدوده. اگر تایید نداد حالا خاص ادامه روند بره در $26 این محدوده، چون سطح MPL هست و تحلیل زمانی ایچیموکو هست، قندیل هست. باید خیلی مراقب باشید، تاتی باید بریم حرکت کنید. واسه همینجوری یه الگوی رایزینگ ویج داریم. حالا ممکن اینجا بریک کنه، بعد پول بک بزنه، زیگزاگی طور حرکت کنه در واقع، بعد یه CP لیکویدی بشه. این داستانا هست. تا این فعلا ما حالش هم که داریم می‌بینید. ببینید بچه‌ها، ما اینجا قندیل داریم روی قیمت $90. میتونه اینا پر بشه، قندیل هم تو بزنیم. نه یه دیسکانت هم سمت $70. سطح MPL هم که اینجاست. باز فضای تنکانسن کی جنسن هم همیشه گفتیم ممکنه پر بشه و باز توی ماهانه واگرایی داریم. آقا خیلی خطرناک شده. سویپ کردن رو ببینید، نقدینگی برداشت. ناراحت نباشید اگر یهو اصلاح سنگینه، میتونه به ما فرصت های خریدی بیشتری بشه. پس من دو تا لول در نظر دارم، یک لول سمت 70، لول مهمتر من سمت $26. فومو براتون نداره این، نمیدونم آقا این امکانی 100% در بازار هر اتفاقی ممکنه، حتی ممکنه تحلیل منم فیل بشه. رفیق اگه تا اینجای کار برات مفید بود ممنون میشم بابت لایک، سابسکرایب و کامنتت. ولی ما گفتیم طبق پلن عمل می‌کنیم، برای ما مهم نیست که اصلا تحلیل فیل بشه. آقا شما این پایین خریدی، کی فکر می‌کرد سولانایی که مثلا $250 تا $8 ببینه؟ خب شما دوباره اینجا $8 مثلا خریدی رفت بالا. یعنی حتی اگر شما فرض مثال استیل اینجا بندازی از اینجا سقف تا کف، ناحیه دیسکانتی که استیلش بهت داره سمت $49 و $50 بود ولی ردش کرد. ببینید همونطور که شد ما بالا اینا چنل ها، اینا خودش میتونه یه چنل های تا این فریم های پایین‌تر باشه، اسپایک چنل، دوره اسپایک آلبروکسی ببینید
بعد دیگه اینجا اومد یک از زون تقاضای هفتگی بود که اینو استاپ هانتش کرد با یک شادو. و چه چیزایی میتونست کمک کنه؟ حتی خط روند آلفونسو شما میتونست اینجا کمک کنه، حتی اینجا این زون در تایم فریم هفتگی میتونست به شما کمک کنه. و شما دوباره توی قیمت دیسکانت میتونستید دو تا خرید پله‌ای داشته باشید، یکی اینجا حتی با تاییدیه که به شما تاییدیه نداد، میبینید، و اینجا دقیقاً دورنایی دوم. اگر در هفتگی هم بریم نگاه کنیم، در هفتگی اگر نگاه کنید در تایم فریم هفتگی این خودش نقدینگی بوده. نگاه کنید چنل نقدینگی. خب آدم عاقل اصلا تکنیکال نقدینگی سبکای یا آی سی تی یا اسمارت مانی هر چی می‌خواید بذارید میدونه تو اینجا خرید کردن کار خطرناکیه. از طرف الگوی ایف میانته کپس ما داده، یک الگوی پرچم بالا میتونیم در نظرش بگیریم که یک زون رالی بیس رالیه، بعد اومده اینجا دوره یه پرچم کوچیک و اینجا شروع کرده ریف زدن. خب بعد ممکنه ابتدای اینجا بیاد و این اصلا یه الگوی مشخصه. و اگر کسی هم بخواست تاییدیه بگیره توی اینجا میتونه از خط روند آلفونسو دو تا سوینگ سکندری که در نظر داشته باشه تو ناحیه دیسکانت. اصلا به خط روندم نرسیده، دوباره ادامه اون گفتنی پول بکش یا حالا تریدینگ رنج کوچیکی شده، حالت چنل تول کوچیکی شده در تایم فریم پایین تا دیلی ریخته. بعد که تو این قیمت اومده اینجا یک زون رالی بیس رالی داشتیم، OCHL داده، پول بک زده به این زون دراپ بیس رالی، پول بک زده و حرکت دوباره اومده. ما همیشه گفتیم روش استراتژی ما اینه ارزون بخر گرون بفروش. منتها برای خروج از گرونی و برای ورود ارزانی ما استراتژی داریم. حالا تاییده داریم، چاک مت داد، خط روند آلفونسو رو مثلا بریک کرد و سوینگ سکندری و یه تقاضای خوبی داد و حتی واگرایی به ما داده. خب دیگه چی میخواد؟ اینجا بخواد داره با حرف میزنه بی زبونی. تو ارزونم هستم، تایید دادم، یه خرید پله‌ای، تمام، یه خرید پله‌ای، رفتم بالا رسیدم به گرونی. اینجا هم همین بوده، با نگاه کن، واگرایی، چاک مت، خروج، گرونم هستم، خروج بزن، چی میخوای؟ رسیدم به ارزونی، از ارزونی بخر بریم سراغ گرونی. حالا هم دوباره تو این داستان این الگو برای ما ایجاد شده، بخواد فعل هم بشه مهم نیست. آقا من گرونم، واگرایی، چاک مت هم بهت دادم، خب واگرایی هم دادم، خط روند آلفونسو هم داره دیگه بریک میشه، OCHL میدم، مهم نیست. حالا تایید سوم گرفتیم نگرفتیم، ما طبق پلن خروج میزنیم، سقف تاریخی هم زدم. حالا دنبال ناحیه‌های ارزونی، یه لول اینجا، لول دومم اینجا. لول دوم من مهم میدونم چون به حال تحلیل زمانی ایچیموکو من داده. شاید شما بگید بابا اصلا شاید تا $70 هم نرسه، اونا دیگه فوقو براشون داشته، ولی خب اگر قرار باشه این الگوی رایزینگ ویج بریک بشه یا اون سی پی بریک بشه تا تقاضای بعدی، خب یه سری در واقع این رالی بیس رالی لول آن تاپ آف لول میدونن. ولی من میگم که آقا این لول تاچ شده، قبلا مصرف شده این لول. چرا؟ چون یک تاپ آف لول به رالی بیس رالی. خب حالا این احتمالاً این دراپی که اینجا رو مثلا حذف کرده، این تاچ شده با این شادو، سفارش‌ها مصرف شده. خب به خاطر میگم تو لول دوم اینجا دنبال تاییدیه واو باشید. داد که هیچی، پول بکش، اما نداد به شما باش خط روند آلفونسو رو درست بکشین روی سوینگ سکندری که قبلا توضیح دادن. توی این ناحیه $26 با هم منتظرش باشیم، اصلا جای نگرانی نداره، ناراحت نباشید. اگر داره استایل سنگی میده این فرصت خوبیه که بچه‌ها ما ارزون بخریم. البته با خرید پلی خواهش دارم فول مارجین نزنید، هیچی در سایه مشخص نیست. بذارید بگم چرا فول مارجین نزنید. بذارید مثالش رو لونا بزنیم. همگی لونا رو یادتون درسته؟ اتفاقا در زمان گذشته ما تحلیلی داشتیم برای لونا تو ریزش، حتی این موقعی که یوتیوب رو راه نیافتاده بود بین دوستان خودمون صحبتش بود. ولی میگفتن آقا خب لونا کجا بخریم؟ ما تو قیمتای مثلا $8 و حتی $5-6 $1 در نظر داشتیم. ولی فرض مثلا خب لونا نابود شد دیگه، درسته؟ به نابودی رفت. اگر کسی فول مارجین میزد تو اون قیمتا، پس مدیریت سرمایه رو در درجه اول بدونید. یا خدای نکرده هول براتون نداره بگین چون ارزونیه پس من باید فول مارجین بزنم یا برم خونه بفروشم یا برم فلان کار کنم. تام هوگارد یه حرف قشنگی میزنه. تام هوگارد میگه یه روزی من خواب بودم، فلان رفیقم زنگ زد، من از خواب بیدار کردم، گفت سهام فلان تا خرخره ریخته و ارزون شده، میخوام هر چی دارم بفروشم، طلا و ملا دارم، طلای خانوممو دارم یا با داداشم، بفروشیم این سهامو بخریم. تام هوگارد میگفت که قرار نیست که چون ارزونه تو مثلا دوباره برگرده بالا، شاید اون سهام به نابودی رسیده، شاید اون سهام قرار نابود بشه، ما چه میدونیم. پس خاطر این منیجمنت رو رعایت کنید، 100% در بازار نیست. و بعد دقیقاً اون روز فرداش بازار اون سهام نابود شد و دولت گفت آقا من به
عنوان اینکه مثلا پول شما رو بیمه کردم پس میدم و با این کار باز آدم‌ها از ترسشون توی اون صف بانک حالا وایساده بودن که پول که تو اون سهام خریدن پس بگیرن. ولی دلیل برای این نیست که بگیم آقا چون تو ارزون ما می‌خریم میگیم دوباره برگرده بالا. پس باید منیجمنت رو رعایت کنید. 100% در این بازار نیست دوستان من. وقتی دو تا لول من مشخص میکنم، اگر تایید واو رو گرفتی OCHL داد پول بک زد، یه خرید پله‌ای با پول اضافه‌ای وارد شدی که به چند بخش تقسیمش کردی، ممکنه این واو تایید بده پول بک هم بزنه ولی بعد یه بالای کوچیکی بره بعد بوم بریزه دوباره. ما چه میدونیم؟ و اینجا شما آخرین خرید پله‌ایته دیگه. اگر حتی این نمیدونم با ساعت خاص مثلا اذیت کنه، مثلا یه پول بک بالا بزنه و بخواد ادامه دوره روند نزولی بره، باش فعلا کار نداریم که بعدا بخوایم آپدیت بدیم که در لول های بعدی باید یه تاییدای سفت و سختی بگیریم براش. حتی تو این محدوده هم شما میتونید تاییدای سفت و سخت بگیرید براش. ولی در کل این فرصت خوبیه برای شما عزیزان که به داشته‌هاتون باز بتونید اضافه کنید. اگر هم که سیف سود داشته باشید میتونید شما اینجا سیف سود کنید و این طبق پلن ما حالا ممکنه فیل بشه ممکنه فیل نشه. چیزی که استراتژی که ما برای هولدرها ساخته بودیم و در عرض وین روزهای اول یوتیوب تا بتونید با استراتژی ما آشنا بشید. چندین بار من توضیح دادم این استراتژی رو. خب موفق باشید و بدرود. اگر خواستید میتونید تو کانال بنده تلگرام بنده جوین بدید. حالا یه موضوع مهم دیگر رو بهتون بگم. تو همین ویدیویی که الان رو صفحه بهتون نشون میده ما اومدیم و بهترین ارزهای دیجیتال بازار رو با دلیل و مدرک انتخاب کردیم و هم از نظر زیرساخت و هم از نظر تکنیکال بررسیش کردیم تا بتونی انتخاب بهتری داشته باشی و سردرگم نشی که الان چه ارزی بخریم بتونیم بیشتر روش سود بکنیم. هیچ 100% تو بازار نیست، اما همیشه باید دنبال بهترین باشیم. دمت گرم باشه همراه ما بودی، کار درسته